سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم سراغ بیسیک نولج ها. بیسیک نولج بچه ها یه چیزی که تازه اضافه شده، سوال از پارسال ازش نداریم، فقط سیمولیشن هاست. تو سیمولیشن براتون حل میکنیم و اینکه بریم ببینیم موضوعش چجوریه. من خیلی سوالای مختلف و اینا داره توش و اینکه خب تیپاش معمولا به نظرم عوض نمیشه دیگه تو امتحان. همین چیزا رو معمولا یاد بگیرید. اوکی. خب این که ریاضیه، میگه تو parallel lines، دو تا خط موازی، they are coincidence lines. این که داره اصلا داد میزنه اشتباهه اون، یعنی اینا میخورن به هم دیگه. بعد این داستانش اصلا فرق میکنه دیگه، نه دیگه این پس این اشتباه. they have only one point in common. اصلا خطای موازی که چیزی در کامن ندارن. they are coplanar and have no points in common. این داره خوب میگه they have at most 3 points in common که هیچی، اصلا دو تا خط نمیتونن 3 تا نقطه مشترک داشته باشن. they are school lines. این هم که هیچی. پس همون گزینه C از همه بهتر بود دیگه، نه که میگه نقطه مشترک ندارن دیگه، دو تا خط موازی نقطه مشترک ندارن. این از این. Then for us already, which of the following instruction represent an assignment in language such as C or Python. بچه assignment هم مساویه، خب یا مساوی یا اینجوری، ولی مساوی توی C و پایتون این مدلیه که مثلا میگیم A مساوی 5 B مساوی 6. حالا اگر اومدیم ببین دونه دونه گزینه‌ها رو میخوام بهتون بگم که این که میگه B بزرگتر از 5 و خروجی داره بچه، خروجیش مثلا یا فالسه یا تروه. خب این دوتا مساوی یعنی چی؟ A مساوی B. مثلا ما داریم میگیم یه چک کن ببین اگر A با B مساوی هست به ما ترو بده، اگه نه فالس بده. پس اینم خروجی داره و فالس و ترو میده. اساینمنت اصلا خروجی نداره، الان برسیم بهش میام. پس این میشه عملگر مقایسه، دوتا مساوی. اینم که مثلا همون بالایی باز دوباره ترو فالس داره، این نداره. این یکی آخری هم چک کن. بعد میرسیم سراغ دی. جوابمون هم همون دی ها. سوال ایمون میگه که سی مساوی نباشه با 15. خب اینم دوباره داره چک میکنه این نامساوی، علامت نامساوی، یعنی اینم فالس و ترو داره. اگر مساوی بود فالس میده، اگر مساوی نبود ترو میده بهم. اساینمنت هم این شکلیه دیگه. اساینمنت چیکار میکنه بچه‌ها؟ اساینمنت میاد میگه این 5 رو بگیر، خب بریز توی آ. خب بریز توی آ. اگه آ تعریف شده بود که هیچی، اگه هم آ تعریف نشده بود آ رو تعریف میکنه، 5 رو میریزه توش. الان آ یک متغیره که ولیوش اندازش 5 توشه. این اساین شده توی اون. پس جوابش میشه گزینه دی. یه مقدار بیسیک، خیلی بیسیک پایتون و سی رو بلد باشید این خیلی به کارتون میاد تو این امتحان فکر کنم. بچه‌ها این ارتوگونالا رو میذاریم برای این خیلی شاید بگم سخت‌ترین سوالی که قراره توی تیل جواب بدید اینه اگه بیاد، و اینو میذاریم برای یه ویدیوی دیگه قشنگ من توش میام توضیح میدم که چیکار کنید اینا، چون روشاش چیزه. فقط شما بدونید که فرانت و ساید و تاپ این مدلیه جهتش. خب اینم باز دوباره یه سیستم برنامه نویسیه بچه‌ها که با هم دیگه رو دربارش صحبت کنیم. ببین این خب اینو بچه‌ها میدونید چیکار میکنیم؟ اینو من الان حلش میکنم، بعد یه سایتی هست که میتونید از اینا برید درست کنید و چیز کنید، باش تمرین کنید. ببین ست یعنی همون اساین، یعنی تعریف میکنیم. پس الان اینجا میگه A مساوی 123، بعد میگه B مساوی 45. بعد ببین اومده اینجا چی گفته if A کوچیکتر از 120 بود. خب A کوچیکتر از 120 چی برمیگردونه به ما؟ فالس برمیگردونه دیگه، نه؟ اگر ترو بده به if بچه‌ها میره توی این بلاک، اگر نره، اگر فالس بده نمیره توی بلاک. فالس میده دیگه، چون 123 کوچیکتر از 120 هم که نیست. پس این بلاک رو رد میکنیم، میایم هیچیشو نمیخونیم، میریم تو else. پس چی شد؟ این شرطی که ایف داره رو چک میکنیم، اگه درست بود میریم تو ایف، اگر غلط بود میریم توی else هم. خب پس اومدیم تو else. حالا توی else میگه اگه b بزرگتر از 40 باشه. b بزرگتر از 40 بچه‌ها نه، بازم فالس میده بهمون اینجا دیگه. فالس میده، میریم توی else همون.
توی الس که میریم میبینی این ایفا رو قاطی نکنید الان توی این ایفمون فال شد رفتیم توی الس. پس میگه سی 5 سی 5 سی 5 هم یعنی اوتپوتمون دیگه، اوتپوت میده بهمون، میگه آخر برنامه اوتپوتمون چنده، بعد 5 باشه. چرا 4 شد؟ آها ما گفتیم 5 باشه. احسن بچه این گفته بود بزرگتر از 40 دیگه نه؟ حالا ما که استدلالمون درست بود بر اون چیزی که گفتیم، ولی اینجا نوشته بود بی بزرگتر از 45، پس تورو میده بهمون. تورو میده میره توی همین بلاک ایف دیگه. السو نمیخونه وقتی بره توی ایف السو دیگه نمیخونه، السو میخونه و 4 میده بهمون بی. این از این. بعد میتونید بیاید برید توی این سایت، برید توی ارزم به حضور شما که این سایت اینجا و اینا رو بسازید و خودتون درست کنید دیگه. مثلا این حرکات رو میشه روش انجام بدید. ایف و فور رو اینا بیارید برای خودتون، ایف بیارید اینو ببرید توی اون یکی وریبلا باشه. این کارا رو میشه انجام داد. یه الس هم مثلا بذاریم، یه ایف الس هم بذاریم توش، یه ایف دیگه مثلا ببریم تو خود ایف، یه ایف الس هم بذاریم اینجا. اینا رو میشه ساخت و باشون بازی کرد. این کاری که انجام بدید این خیلی کمک میکنه بهتون، تمرین میکنید دیگه اینا. پس اسم سایت هم چی بود؟ اسنپ برکلی ادوکیشن. این هست. سوال 4ش بود. سوال 5 میگه given length of 50 متر. بچه این سوال هم سوالیه که میاد حتما. میگه اگه لنس اون 50 متر باشه what will its representation in scale 1 تا 100 1 به 100 در واقع ما اینو میخونیم correspond to. بچه میگه اگر اینو ببریم توی یه اسکیلش رو این شکلی کنیم، منظورش اینه که اگر این یکه این 50، الان اینو مثلا چیزش کنیم دیگه، اسکیلش رو ببریم روی 100 درجه بریم ریزترش کنیم سیستم. خب بعد چه اتفاقی میفته؟ یعنی شما باید این 50 رو تقسیم بر 100 کنی دیگه، نه؟ یک بودی دیگه، یعنی میای میگه این 1 100. بعد الان من 50 هم دیگه، 50 رو چیکار میکنی با من؟ 50 ضرب در 1 تقسیم بر 100. اینو ما میخوایم. خب این برای این حرکت چیکار میکنیم؟ اینو تقسیم که بکنیم میشه 5 صدم. درسته 5 صدم نه دیگه، یه دونه 5 دهم میشه. 5 دهم میشه. شما میدونید که 5 دهم هم یعنی 50 سانتی متر مربع دیگه. سانتی متر مربع هم نه، سانتی متر، چون 50 الان سانتی در به توان -2 بزنید میشه نیم متر. نیم متر یعنی همون 50 سانتی متر. این هست. هم ساده است دیگه. 1 به 100 یعنی اون حرکت شو باید انجام یا یه تقسیم یا یه ضرب. خب سوال آخرم بچه میگه what is a virtual machine. virtual machine بچه یک نرم افزاریه که شما روی لپتاپتون یا روی پی سی تون میتونید نصب کنید. بعد این یک فضایی مثل یک کامپیوتر دیگه بهتون میده. خب کلا یک کامپیوتر دیگه، یعنی دقیقاً مثل یک کامپیوتر دیگه، لایک فیزیکال کامپیوتر دیگه اینجا نوشته مثلا. و شما میتونید روی اون اپلیکیشن باز کنید، یه سیستم عامل دیگه مثلا نصب کنید. شما میتونید مثلا یه ویندوز داشته باشید، یه ویرچوال ماشین نصب کنید روش و توی اون مثلا لینوکس داشته باشی، یه همچین کاری میشه انجام. پس این ویرچوال ماشین ایز سافتور کامپیوتر، سافتور کامپیوتر، فیزیکال کامپیوتر نیست. سافتور کامپیوتر that provides some same functionality as a physical computer. درسته اینش. an operating system is a physical computer can't. این can't نه can، میتونه. A و B هم که غلطن چون میگه differently from physical computer، ولی دقیقا مثل کامپیوتر فیزیکال هست که خودمون داریم. اینم از این رو اگه پاک کنیم میتون باشه یه لایک فیزیکال کامپیوتر. پس این هم از یه سری سیستم های اینا رو باید بلد بشید. خب این هم از این بچه ها. مراقب خودتون باشید، درس بخونید، پرو باشید و فعلا خدایا رو نگهدارتون.